تا حالا به این فکر کردین که غذایی که میخورید فقط یه سری کالری و ویتامین نیست؟ هر لقمه‌ای که از اون غذا وارد بدن شما میشه مستقیما روی فرکانس و ارتعاش شما تاثیر میذاره. غذاها میتونن شما رو سبکتر بکنن، روشن‌تر بکنن، حالتون رو بهتر بکنن، پر انرژی ترتون بکنن و یا اینکه برعکس میتونید با خوردنشون سنگین بشید، حال و هواتون عوض بشه، حالتون بد بشه، مودتون پایین بیاد، کند بشید. و این چیزی نیست که فقط عرفان یا فلسفه تاییدش میکنه. امروز علم هم ثابت کرده که تغذیه مستقیما روی سطح انرژی، خلق و خو و حتی کیفیت افکار ما اثر داره. پس دوست دارم توی این ویدیو یک بار برای همیشه به این سوال پاسخ بدم که آیا گوشت، و بهتر بگم گوشت قرمز، برای اینکه سوالی که خیلیاتون از من میپرسید، میتونه تأثیری روی ارتعاش بدن ما و حتی ذهن ما داشته باشه؟ پس امیدوارم ویدیو رو تا انتها ببینید، برای اینکه فکر میکنم یک ویدیو خیلی خیلی مفیدی بشه. سوالی که خیلیاتون از من میپرسید همیشه و همیشه، یکی از پرتکرارترین سوال ها هست، اینه که گوشت قرمز برای ما بده؟ گوشت قرمز روی ارتعاش ما تاثیر منفی میذاره؟ آیا فرکانس ما رو پایین میاره یا نه؟ همینجا میخوام بهتون بگم تمام مطالبی که اینجا باهاتون شیر میکنم تایید شده و علمی هستن. سعی میکنم تو کامنت اول لینک اکثر تحقیقات رو براتون بذارم. من اینجا از نظر تغذیه نمیخوام گوشت قرمز رو بررسی بکنم، پس واقعا دوست ندارم با همچین کامنت هایی روبرو بشم که آیا میدونی که گوشت قرمز چقدر برای بدن فایده داره و ما نباید یک روز هم بدون گوشت قرمز بمونیم، برای اینکه پروتئینی که داره، موادی که درش وجود داره، از هیچ راه دیگه به بدن ما نمیرسه. لطفاً این نوع کامنت ها رو نذارید، برای اینکه دید من توی این ویدیو و نقطه نظر من که این ویدیو ازش سرچشمه گرفته راجع به این هست که گوشت چه تأثیری روی ارتعاش و فرکانس ما میتونه بذاره. پس بیا این ویدیو رو اینجوری با هم دیگه شروع بکنیم. اولین چیز راجع به فیزیولوژی و بیوشیمی گوشت که میخوام باهاتون صحبت بکنم. اولین نکته مهم هورمون‌های استرس و حافظه سلولیه. یعنی چی؟ یعنی حیوان‌ها در لحظه استرس شدید هورمون‌هایی مثل کورتیزول، آدرنالین و نورادرنالین ترشح میکنن. یک مطالعه که تو سال 2019 انجام دادن نشون داده که این هورمون‌ها تا ساعت‌ها بعد در بافت حیوان باقی میمونن. یک مفهوم خیلی جالبی هست به اسم سلولار مموری توی بیولوژی و این توضیح میده که سلول‌ها فقط واحدهای شیمیایی نیستن، بلکه میتونن تجربه های شدید رو در ساختار پروتئین ها و حتی RNA خودشون حفظ بکنن. یعنی چی؟ یعنی وقتی که ما این گوشت رو میخوریم ترکیبات هورمونی وارد بدن ما میشن و روی سیستم عصبی ما اثر میذارن. موضوع دوم اثریه که بر سیستم عصبی انسان میذارن. سیستم عصبی سمپاتیک به شدت به آدرنالین حساسه. حتی مقادیر کم آدرنالین و کورتیزول میتونه باعث تحریک پذیری، اضطراب و بیقراری بشه. مطالعات نشون دادن که رژیم‌های پرگوشت با افزایش پرخاشگری و اضطراب اجتماعی ارتباط مستقیم دارند و این از تحقیقاتی هست که توی سال 2020 منتشر شده. خیلیاتون شاید این رو تجربه کردید که به محض اینکه گوشت رو برای مدت طولانی مصرف میکنید، به خصوص اگر که رژیم بدون گوشت داشتید قبلا، به محض اینکه برمیگردید به استفاده از گوشت و به محض اینکه از رنگ‌های کم رنگتر گوشت به رنگ‌های پررنگترش میرسید، متوجه میشید که اضطرابتون بیشتر شده، یک کمکی پرخاشگر شدید. این به خاطر چیه؟ به خاطر تمام این اتفاقاتی هست که در بدن ما به خاطر وارد کردن این ماده اتفاق میتونه بیفته. یه موضوع مهم التهاب سیستمی که گوشت قرمز فراوری نشده هم حاوی مقادیر بالای هیم آیرن هست که رادیکال آزاد تولید میکنه. این فرایند میاد یک استرس اکسیداتیو ایجاد میکنه و در نهایت سطح CRP خون که نشان دهنده التهاب هست رو بالا میبره. اگر آزمایش خون کامل داده باشید یک کلمه‌ای میبینید که از این 3 حرف تشکیل شده که C, R و P هست. توی آزمایش خون اکثرتون به احتمال زیاد این CRP هست و نشان دهنده التهابه. پس به خاطر اینکه سطح استرس اکسیداتیو بالا میره، عدد CRP هم میتونه بالا بره. التهاب مزمن نه تنها با بیماری‌های قلبی بلکه با افسردگی و اختلالات اضطرابی هم رابطه مستقیم داره.
مورد بعدی میکروبیوم روده هستش و محور روده مغز هستش. مصرف گوشت زیاد باعث رشد باکتری هایی میشه که متابولیت های سمی تولید میکنن و این متابولیت ها نه تنها به قلب آسیب میزنن بلکه روی محور روده مغز هم اثر دارن و میتونن حالتهای اضطراب و افسردگی رو هم تشدید بکنن. حالا بیایم از نظر روانشناسی و ناخودآگاه این موضوع رو بررسی بکنیم که شاید سوال خیلیاتون باشه. اثر نمادین گوشت اولین چیزی که میخوام باهاتون صحبت بکنم. یونگ یه نظریه داره که بهش میگن نظریه ناخودآگاه جمعی. میگه هر تجربه شدید مثل برای مثال مرگ یک حیوان میتونه به صورت نماد در ناخودآگاه جمعی ثبت بشه. پس خوردن گوشت حیواناتی که در ترس کشته میشن به شکل نمادین، یعنی وارد کردن تصویر ترس و خشونت به ناخودآگاه خودمون. مورد بعدی و مورد جالب پدیده embodied emotion هستش. تحقیقات نشون میدن که احساسات میتونن از طریق بدن منتقل بشن، حتی در سطح بین فردی. مثلا وقتی کسی عصبانیه بدن طرف مقابلش هم یه واکنش نشون میده. این به خاطر چیه؟ به خاطر اینکه شما انرژی افراد رو درک میکنید. اگر کسی حالش بده شما شاید ناخودآگاه حالتون بد بشه، اگر کسی خوشحاله شما شاید ناخودآگاه حالتون خوب بشه و این همین اثری هست که آدم‌ها روی همدیگه میذارن. حالا این مفهوم رو بیایم به غذا تعمیم بدیم. ما بخشی از حالت عاطفی حیوان رو از طریق بافتش جذب میکنیم. مورد بعدی اثریه که بر هویت روانی داره. روانشناسی تغذیه که بهش نوتریشنال سایکیاتری میگن ثابت کرده که نوع غذا روی شخصیت و خلق و خوی افراد تاثیر میذاره. مطالعاتی که تو سال 2019 انجام دادن نشون داده که رژیم‌های گیاهی سبک با کاهش اضطراب و افزایش رضایت از زندگی مرتبط هستند. حالا بیایم از دیدگاه انرژیکی و متافیزیکی هم این مورد رو بررسی بکنیم. مورد اول چاکراها هستن. گوشت روی چاکرای ریشه اثر اصلی رو داره. یک ارتعاش سنگینی رو گوشت ایجاد میکنه که تأثیرش رو روی اون چاکرا میذاره. مورد بعدی وقتی که تعادل برقرار باشه گوشت میتونه حس ثبات و امنیت بده، ولی وقتی این تعادل نیست، وقتی که ما هر روز داریم گوشت مصرف میکنیم، وقتی ما هفته چندین بار داریم به صورت پیاپی مصرف میکنیم و تعادل تغذیه‌ای نداریم، میتونه اثر منفی روی ما داشته باشه. مصرف مداومش باعث اوور اکتیویشن چاکرای ریشه میشه و انرژی بقیه چاکراها رو میگیره. به خاطر همین هستش که اصلا باعث بی‌حوصلگی و خشم و افسردگی هم میتونه بشه. توی تصویربرداری هایی که کردن خیلی موضوع جالبه. تصویربرداری هایی که ارتعاش و حاله رو نشون میده که بهش کرلیان میگن. غذاهای گیاهی تازه حاله نورانی پر انرژی و قشنگتری نشون میدن. گوشت به خصوص بعد از سربریدن حاله تاریکتر و ضعیفتری داره. وقتی که مصرفش میکنیم این افت ارتعاش در حاله خود ما هم دیده میشه. توی سنت‌های باستانی برای مثال شاید خیلیاتون از آیورودا شنیده باشید. گوشت توی دسته تاماسیک قرار داره، یعنی باعث کدورت ذهن و بی حرکتی میشه. توی برای مثال بودیسم یکی از دلایل منع گوشت انتقال انرژی خشونت و رنج به ذهن ما هستش. حالا بیایم چیکار بکنیم؟ بیایم با گیاهان مقایسه بکنیم. شاید براتون خیلی جالب باشه. گیاهان سرشار از آنتی اکسیدان هستن و باعث کاهش استرس اکسیداتیو در بدن ما میشن. پر از فیتوکمیکال ها هستن مثل پلیفنول که اثرات ضد التهاب، ضد افسردگی دارن. فیبر خیلی بالایی داره، باعث تقویت میکروبیوم روده میشه، تعادل محور روده و مغز رو برقرار میکنن. انرژی گیاهان متفاوت هست کاملا با انرژی گوشت. گیاهان حامل مستقیم انرژی خورشیدن. چرا؟ چون فتوسنتز میکنن. وقتی که میوه یا سبزی تازه میخورید انگار فوتونهای خورشید وارد سلولهای ما میشن و این باعث میشه که ارتعاش شما بالاتر بره، شفافیت ذهنی بیشتری داشته باشید، شهودتون قوی تر بشه. حالا پرسش اصلی اینه که گوشت بده یا خوبه؟ بعد از این همه حرفی که من زدم
جواب من به شما چیه؟ اینه که ما آگاهانه انتخابش میکنیم یا نه. چرا؟ چون غذا بخشی از ارتعاش ماها رو شکل میده. وقتی که گوشت میخوریم داریم داستان یک حیوان رو هم وارد بدنمون میکنیم، داستان ترس، رنج و بقا. وقتی که گیاه میخوریم داریم نور خورشید و فرایند حیات رو جذب میکنیم. انتخاب بین این دوتا انتخاب بین مدارهای مختلف آگاهی و ارتعاشه. حالا لطفا نیاین بگید که گیاه هم حس داره و گیاه هم فلان داره. توی ساختار تشکیل دهنده گیاه نیومدن به هورمون‌های ترس و استرس برسن. پس لطفاً ذهنتون باز باشه وقتی دارید این مطالب رو میشنوید. شما نمیتونید یک موجود زنده رو با گیاه مقایسه بکنید. حالا میایین میگین که گیاه هم موجود زنده است. بله، ولی ساختار بدنی اون گیاه کاملا متفاوت هست با حیوان. پس خوردن گوشت رو میتونیم از 4 تا زاویه نگاهش بکنیم. اولی از نظر علمی هست که میگه که وجود هورمون‌های استرس، التهاب، اثر بر میکروبیوم، همه اینها میتونه چیزهایی باشه که شما با خوردن اون گوشت اونا رو وارد بدنتون میکنید. دومی اثر روانیشه، اثری که روی ناخودآگاه ما میذاره و انتقال نمادین خشونت و ترسه. بعدی از نظر انرژیکیه که اثر بر چاکراها و کاهش انرژی رو داره. از نظر فلسفی انتخاب آگاهانه است بین ارتعاش بقا و ارتعاش نور. پس این تصمیم شماست که میخواین بدن و انرژیتون رو تو مدار ترس و سنگینی نگه دارید یا توی مدار روشنایی و شفافیت. موضوعی که اینجا بررسی شد اصلاً ربطی به این نداره که من بیام به عنوان یه پزشک تمام فوایدی که گوشت میتونه به بدن ما برسونه رو حذف بکنه. من خودم به هیچ عنوان گوشت رو از تغذیه‌ام حذفش نمی‌کنم. حتما سعی می‌کنم هفته‌ای 1 بار گوشت قرمز مصرف بکنم، چندین بار ماهی مصرف بکنم، گاهی اوقات مرغ مصرف می‌کنم. میزان استفاده از گوشت قرمز رو از هر روز اومدم به هفته 1 بار یا 2 هفته 1 بار تغییرش دادم، ولی در کنارش مثلا میزان مصرف ماهی رو بردم بالاتر. ولی من اینجا نیومدم کلا نفی بکنم استفاده از گوشت قرمز رو و بگم که گوشت قرمز بدترین چیزیه که وجود داره و همتون ویگن بشید، وجتریان بشید و گوشت نخورید و این چیزا. اصلا چون سوال خیلیاتون بود خواستم بهتون بگم که بله، احساسی که دارید بعد از خوردن گوشت، به خصوص بعد از خوردن گوشت قرمز، احساس درستی هست و نمیشه انکارش کرد. مقالات علمی خیلی زیادی راجبش نوشته شده. شما نمیتونید منکر سلولار مموری بشید، نمیتونید منکر این بشید که بله اون حیوان در زمان کشته شدن ترسیده و اون ترس به ما هم انتقال پیدا میکنه. چرا؟ چون اون هورمون ها در بافت گوشت اون حیوان باقی میمونن. پس توصیه‌ام به شما چیه که اگر میخواین یک چیز فرازمینی رو تجربه بکنید و اینکه یک کمکی شهودتون قوی تر بشه، میزان مصرف گوشت رو از هر روز کمتر بکنید و به هفته 1 بار برای مثال تغییرش بدید و بیشتر میوه و سبزیجات رو توی رژیم غذاییتون بذارید. برام خیلی جالبه که نظر شخصی خود شما رو بدونم. برام بنویسید که واقعا همچین چیزی رو تجربه کردید، به جایی رسیدین که اصلا بدنتون بخواد گوشت قرمز رو پس بزنه. برای اینکه تجربه شخصی خود من هم هست. من از یک زمانی به بعد بدنم به هیچ عنوان به میزانی که قبلا عاشق گوشت قرمز بودم دیگه گوشت قرمز رو قبول نمیکنه. منتظرم کامنتاتون رو بخونم، دوست دارم نظرتون رو بدونم و اینکه ببینم شما چی فکر میکنید.